روز 15 مارچ هست، ساعت 9:30 روز یک شنبه به وقت شرق آمریکا. خوشحالم که در یک برنامه دیگه در خدمتتون هستم. داستان در مورد جزیره خاک کماکان ادامه دارد. امروز به سری اخبار دوباره میپردازیم. یه سری اخباری که در طول 24 ساعت گذشته اتفاق افتاده اهمیت داره. راجع به این صحبت خواهیم کرد که آقای ترامپ در حال جمع کردن یک ائتلاف جهانی است. راجع به این صحبت خواهیم کرد که چگونه جمهوری اسلامی به سیاست ترامپ کمک میکنه برای اینکه بخواد موقعیت خودش رو از لحاظ سیاست تعرفه ها و همچنین یک سری از اون همکاری های بین المللی، جمهوری اسلامی به ترامپ کمک میکنه که سیاستش رو تعدیل کنه با استفاده از داستان تنگه هرمز و بهانه‌ای که آمریکایی ها دارند الان برای اینکه بخوان تنگه هرمز رو باز کنن. و همچنین صحبت خواهیم کرد راجع به تحولاتی که در دولت ترامپ داره اتفاق میفته برای اینکه بخوان فشار رو بر جمهوری اسلامی بیشتر کنن و بر گروه های مختلف تروریستی. همچنین در مورد حملات که به نظر میاد حملات مشترک باشه بین آمریکا و اسرائیل به حزب الله صحبت میکنیم و اینکه تا چه حد این حملات موفق بوده، چقدر کشته و زخمی به جا گذاشته در لبنان. بعد برمیگردیم یه سری ویدیو دارم بهتون نشون میدم، یه مقدار تحلیل داریم راجبش صحبت میکنیم. امروز روز خوبی خواهد بود. روز 15 جنگ هست. حملات آمریکایی ها شدیدتر شده. همون جور که روز جمعه شنیدیم از وزیر جنگ پیت هکست و همچنین رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا ژنرال دن کین، حملات آمریکایی ها از موشک‌هایی که از دور میزدن یا از فاصله میزدن الان منتقل شده به حملاتی که از بالای خود هدف اتفاق میفته، چون آمریکایی ها دیگه برتری هوایی دارن. به این معنیه که استفاده از جنگنده های F-15 شون بیشتر میشه. F-15 ها قابلیت انداختن بمب های سنگر شکن دارن. برای همینه که میبینید اون بمب هایی که الان در ایران داره میفته و انفجارهایی که داره در ایران رخ میده بزرگتر و بزرگتر میشه. اگه مثلا اون نوع انفجاری که شما در بوشهر دیدیم در 24 ساعت گذشته، ویدیوهاش اگر دیده بودید اتفاق افتاد، با اینکه کیلومترها اونورتر بودن کسایی که داشتن فیلم میگرفتند، ولی یه مقدار بعد از یه مثلا 30-40 ثانیه‌ای یه مقدار از اون سنگریزه های انفجاری که چند کیلومتر اونورتر بود ریخت رو سرشون، روی یه سری از پشت بونا، و مردم تو کل شهر جیغ میکشیدن، کل شهر رو لرزوند. و دلیلش اینه که الان آمریکایی ها توانایی اینو دارن که بمب های بزرگی استفاده کنن. همون چیزی که آقای ترامپ گفت the big ones are coming. ایشون خیلی هم بامزه است جوری که صحبت میکنه. بعضی وقتا یه سری استعاره هایی هم داره که the big ones are coming، هم منظورش بم میتونه باشه، هم میدونید منظورش چی میتونه باشه. و واسه همین مدلی که صحبت میکنه اصلا انگار که واقعا فان داره با این قضیه. و الان هم چرا نداشته باشن، به خاطر که هدفهای اینا هدفهای ثابت آدمایی هستن که اگر بشه اسمشون آدم گذاشت، یک سری افراد آدم کش واقعا مقوا پرست و کسایی که مال عصر حجر هستند، فقط یک سری از نشانه های مدرنیته رو پوشیدن یا دستشون گرفتند، مثل اسلحه مثلا دستشون میگیرن و بوت و حالا یه سری سیستم های مثلا نظامی دارن که بخوان مردم رو سرکوب بکنن. اون رو ازشون بگیری هیچی نیستن. و الان آقای ترامپ داره این داستان رو میرسونه به اونجا. آمریکایی ها الان حملاتشون رو شدیدتر میکنن. F-15 F-18 از طرف آمریکایی ها، F-15 از طرف اسرائیلی هم هست. اسرائیلی هم از اون جنگنده ها استفاده میکنن، ولی به نظر میاد آسمان سمت غرب اسرائیل تونسته بسیاری از موشکایی که به سمت این کشور پرتاب میشده رو بزنه. هنوز بیشترین میزان حمله به امارات متحده صورت میگیره، یعنی هنوز میزان حملاتی که به امارات متحده عربی صورت میگیره بیشتر از حملاتی که به اسرائیله. و داستانم اینه که حالا تازه اماراتی ها متوجه شدن که باید این آقازاده ها و
عوامل جمهوری اسلامی رو بالاخره اخراج کنن از امارات بعد از این همه مدت. تازه دیروز و پریروز دولت امارات بعد از این همه مدت 12 روز از جنگ گذشته لطف کرده به این نتیجه رسیده که بالاخره مثل این که به نفعشونه که عوامل جمهوری اسلامی رو اخراج کنن، مسجداشون رو ببندن و بیمارستان و مدرسه و تمام این مراکز جاسوسی و تروریستیشون رو بالاخره ببندن. و به خاطری که تو این چند مدت نشسته بودن و میگفتن او چجوریه که جمهوری اسلامی میدونه دقیقاً باید بزنه کدوم طبقه کدوم برج که کدوم شرکت نظامی اونجا قرار داره، و دلیلش به خاطر اینکه پر جاسوس امارات، جاسوسای جمهوری اسلامی پر. خودتون فروختید، خودتون دادید بهشون، خودتون آدمای جمهوری اسلامی رو آوردید، شرکتاشون رو آوردید، خودتون اجازه دادید تحریم‌های آمریکا رو دور بزنن، خودتون اجازه دادید تحریم‌های سازمان ملل رو دور بزنن، خودتون تو اون وسط پورسان گرفتید، سرتون کردید اونور. حالا الان اومدن سراغ خودتون، حالا اومدن سراغ خود امارات متحده عربی و توی این مدت چند تا از ساختمونایی که مورد هدف قرار گرفته شرکت های آمریکایی بودن که اونجا بودن که مشخصه که گرا رو کی بهشون میده که تو کدوم طبقه ساختمون بزنن دقیقاً. و این باعث میشه که هر چقدر یه اعتمادی هم اگر به امارات متحده عربی وجود داشت، این اعتماد از بین بره. باعث میشه امارات هر چقدر بیشتر و بیشتر آبروش در دنیا بره، به خاطری که همیشه از توبره خورده و از آخر و تازه می اومده به بقیه درس میداده. حالا این امارات متحده عربیه که تازه مثلا به عربستان سعودی میخواد درس بده چیکار کنه، یا با قطر میخواد درس بده چیکار کنه. شما شلوار خودتو واقعا بچسب. و این عوامل جمهوری اسلامی رو شما خیلی وقت پیش باید مینداختی بیرون، سر اون جنگ 12 روزه اصلا باید مینداختی بیرون. و وقتی هم میگم عوامل جمهوری اسلامی، منظورم ایرانی های بند خدایی نیست که اونجا 40 سال 50 سال دارن زندگی میکنن از جمهوری اسلامی فرار کردن. نه، مشخص اینا کیان. شمایی که در دبی سیستم امنیتیتون تمام اون فیشال ریکاگنیشن شرکت های آمریکایی بدون قل و زنجیری که اینجا تو آمریکا بهشون میزنن که بر علیه ما تو آمریکا جاسوسی کنن، اونجا اون قول و زنجیر نیست. شما هم که اجازه میدید این شرکت های آمریکایی هر کاری دلشون میخواد تو امارات با آدمایی که اونجا بکنن. اون امنیتی که وجود داره به شما امکان اینو میده که دقیقاً بدونید کدوم یکی از این افراد جاسوسن. یعنی اگه نمیدونید زنگ بزنید شرکت پلنتیر بپرسید، پلنتیر همه رو بهتون میگه کی چی کار کرد، کجا رفت، از با کی با کی صحبت کرد. و این اطلاعاتو که امارات داره، روابطش هم با شرکت پلنتیر که خوبه، با شرکت های دفاعی آمریکایی خوبه، بهش اجازه دادن خیلی سرمایه گذاری هم انجام بده، سرمایه گذاری های استراتژیک وارد شده، بچه‌هاش درس خونن یا دانشگاه خوب آمریکا درس میخونن. مثل بعضی دیگه از این کشورهای پولداری که میان تو آمریکا، فقط هم نمیرن مثلا نیویورک و دی سی و اینا، مثلا طرف میره دانشگاه کنتاکی درس میخونه، اینا میره پن استیت پنسیلوانیا درس میخونه، میرن وسط آمریکا دیگه. اینا که میشناسن آمریکا رو. برای چی تا حالا امارات همینجوری نشسته بود دست رو دستش گذاشته بود؟ برای من که قابل توجیه نیست و این یه ضعف بسیار بزرگه که باعث شد اصلا آبروشون در دنیا تا حدود زیادی بره و حالا تازه باید برن آبروشون رو کسب کنن که امیدواریم حالا این کارو بکنن. در مورد بعضی از ویدیوها و اخباری که وجود داره در مورد جزیره خاک، خب الان صحبت ها در آمریکا این است که چیکار باید بکنن جزیره خاک رو؟ برن بگیرنش، برن بزنن نابودش کنن کامل. و مسئله اصلی اینه که الان صحبت سود و زیانه. سود این کار برای آمریکایی‌ها چیه که بخوان برن جزیره خارک رو بگیرن؟ یعنی باید برن اونجا عملیات انجام بدن، بمب بندازن، موشک بندازن، نیرو ببرن، هزینه کنن، کلی تجهیزات از دست بدن، احتمالا نیرو از دست بدن. خیلی آپسایدی نداره گرفتن جزیره خاک. میتونن بگیرن، ولی الان تو این وضعیت و شرایط آیا به نفعشونه که بخوان؟ الان آپسایدش به این اندازه هست که بخوان این ریسک رو بکنن که بخوان جزیره رو بگیرن؟ بعضیا در مقابل میگن زدن و با خاک یکسان کردنش خیلی ساده تره. وای میسی عقب، موشک میزنی، هواپیما اون بارا بمب میریزه، لولش میکنه، با خاک یکسان میشه. هزینهش
کمتره از لحاظ نیروی انسانی که فوق العاده کمتره، از لحاظ برنامه ریزی هم کمتره. و الان بین این دوتا کمپه، دوتا کمپن. یکی میگه بگیریم، اونا میگن واسه چی بگیریم؟ بریم با خاک یکسانش کنیم، تمام تأسیساتشون رو بزنیم، همه رو از بین ببریم. چیزی ندارن بخوان جایگزینش کنن و کسی هم ندارن که بخوان بیان واسهشون بسازه. و در این حال آمریکایی های کمتری به خطر میافتن. حالا من ادوکیت نمی کنم هیچ کدومشون رو، واقعا نمیتونم به شما بگم چه چیزی بهتره، کدومش بهتره. خیلی نگران و ناراحت تأسیسات روی خاک نیستم. تأسیسات روی خاک خیلی سریع میتونه سرپا بشه هر وقت خود آمریکا بخواد. این مثلا فکر نمی کنم وای چه اتفاق مهمی. اونم خود آمریکایی‌ها ساختن زمان شاه فقید، مثلا رفتی به جمهوری اسلامی نداره. خیلی نگران تأسیساتش نیستم. یه جمعیت کوچیکی داره، امیدواریم سالم بمونن، جمعیت بومیشونن. قابلیت اینه نداره جمهوری اسلامی که بخواد اونجا نیروی پیاده کنه الان. خیلی حتی اگر بتونه نیرو هم پیاده کنه، قابلیت جلوی امریکایی ها وایستادن نداره. میگن نیروهای مدافع جزیره خاک سر جمع کمتر از 2000 نفرن. آمریکایی ها میگن. حالا بر اساس اون اطلاعات ماهواره، اونم تازه کلی بمباران شدن الان توی این 48 ساعت اخیر. و اون نیرو هم حالا چقدرش باقی مونده اون هنوز مشخص نیست. ضمن اینکه آماری که ما از داخل ایران هم داریم میشنویم، کشته شده های رژیم الان به 6000 نفر رسیده تقریبا. یعنی حالا این آمار هم مال 3-4 روز پیشه دیگه که هی داره میاد و مثلا مطمئن میشن و اینا. نزدیک 5800 تا 6000 کشته داده رژیم جمهوری اسلامی. اونا چقدر آدم دارن که بتونن بذارن حالا هی جلوی بمبای آمریکایی؟ و چقدر بیشتر خواهد شد، به خاطر اینکه اینا یه جاهای خاصی میتونن برن، نیروهاشون همشون رو نمیتونن پراکنده کنن، مجبورن یه جاهایی تمرکز نیرو داشته باشن و اون جاهایی که ضربه دارن میخورن، ضربه میخورن و شدید هم ضربه میخورن. احتیاجی هم ندارن آمریکایی ها بخوان خرج یه سری از مثلا مهمات خیلی گنده‌ای بخوان تو این داستان استفاده کنن. ویدیوهایی که من میبینم موتوراشون سوخته، مشخصه یه سری از پهپادهای کوچکتری رو استفاده کردن که بعضیاشون اینجا توی این پادکست، توی این برنامه قبلا هم گفته بودم راجع به یه سری که پهپادهایی که آمریکایی‌ها میسازن که از بالا آتیش میزنه، مثل اژدهاست. واقعا بهش میگن دراگون. اگه برید سرچ کنید، پهپادی دارن به اسم دراگون، مثلا از فاصله 5-6 متری میاد اون بالا آتیش میزنه. شما میبینید خیلی از موتورهای اینا سوخته. احتیاج ندارن همش از بمب و موشک استفاده کنن. الان انواع و اقسام سلاح‌های جدید آمریکایی‌ها امتحان خواهند کرد تو این جنگ. هر چی سلاح هم اجازه نداشتن حتی تو آمریکا امتحان کنن، تو اینجا امتحان میکنن، به خاطری که الان پروف آف کانسپت میگیرن. الان هر شرکت آمریکایی در دنیا که هر ایده خلاقانه‌ای داشته که تا حالا نمیتونسته اجرا کنه، الان اینجا اجرا خواهد کرد. و شما انواع و اقسام ضربات رو خواهید دید. یه نوع نخواهد بود، انواع و اقسام رکبا رو به اینا خواهند زد. فیتیل پیچ، بارانداز، زیره خم، زیر دو خم، همه رو تکنیکا همه رو با هم میزنن. نم پیچ پیچک، همه رو به اینا خواهند زد. هر چی تکنولوژی دارن روی سر اینا پیاده خواهند کرد. و الان فعلا تازه داستان آغاز شده. آقای ترامپ میگه the big ones are coming. the big ones are coming. The big ones are yet to come. حالا من این عرض میکنم تازه مونده که اینا خیلی از بمبای دیگه‌شون هم بخوان استفاده کنن. قدرت نماییشون هم فقط سمتش به جمهوری اسلامی نیست. سمت اصلی این داستان چینه. چین در 3 روز گذشته یک عملیاتی انجام داده در نزدیکی ژاپن که اصلا در تاریخ دریای جهان بی سابقه است. چینی ها با استفاده از 10,000 قایق ماهیگیری یک پل از طریق کشتی هایی که پشت سر هم قرار گرفتن درست کردن در عرض 2 روز. یک پل بسیار عظیم که اصلا در تاریخ بشریت بی سابقه است. همچی پلی رو در روی آبهای خروشان، 10,000 قایق ماهیگیری به شکل ال، یه نزدیک ژاپن
اینا همه به هم وصل شدن اینجوری ال شیپ الان. و یک قدرت نمایی بسیار بزرگی چین جلوی ژاپن نشون داد الان در اون منطقه. وضعیت هم الان به جایی داره میرسه که دنیا در جنگه. اروپا که در جنگ بوده 4 سال، آفریقا که همیشه قربونش برم در جنگ بوده، خاورمیانه هم همینطور. آسیای جنوب شرقی بود که مدت ساکت بود که به نظر میاد اونم داره میره به سمت جنگ. و این حرکتی که چین الان کرده اونجا تو اون منطقه، درگیری ها رو و تنش ها رو تو اون منطقه بیشتر خواهد کرد. این یک نمایش قدرت بسیار بزرگ بود که چینی‌ها نشون دادن در آسیای جنوب شرقی در نبود ناوهای آمریکایی، ناوهای هواپیمابر آمریکایی که الان در مأموریتن. ناو هواپیمابر ابراهام لینکلن تو اون منطقه بود، همون منطقه‌ای که الان چینی‌ها اومدن 10,000 قایق آوردن. و میگم اگه برید تصاویرشو ببینید، بزنید تو یوتیوب در طول چند روز گذشته، تصاویر ماهواره‌ایش هست. یک پلی ساختن از این چند 10,000 قایق به صورت ال از سرزمین مادری چین تا نزدیکی های ژاپن که اصلا سابقه نداشته. و الان رفتن این قضیه به اون سمت مسئله داستان ایران رو خیلی برای آمریکایی‌ها مهمتر میکنه که بخوان به چین نشون بدن اگر فکرایی تو کلش هست آمریکایی‌ها دارن اسلحه. یعنی آنچه اسلحه دارن اتفاقا من فکر میکنم الان در ایران رو کنن برای اینکه به چین نشون بدن باید سر جاش بشینه. و اگه این اتفاق نیفته بازارهای جهانی 80-90% سقوط خواهد کرد، بیت کوین میت کوین تعطیل، تمام دنیا به هم خواهد ریخت اگر این اتفاق در آسیای جنوب شرقی هم بیفته و آسیای جنوب شرقی هم به آتیش کشیده بشه. و اگر آقای ترامپ در این سفری که داره میکنه به چین نتونه شی جین پینگ رو راضی بکنه به اینکه بالاخره با هم معامله بکنند، هیچ من آینده روشنی نمیبینم در منطقه آسیای جنوب شرقی با توجه به اینکه الان بار مسئله خاورمیانه هم کاملا بر دوش امریکاست. و یکی از دلایلی هم که الان آقای ترامپ احتیاجی نمیبینه بخواد تنگه هرمز رو باز کنه همینه. به خاطری که اگر واقعا قرار یه سری مشکلات جهانی حل بشه همه دنیا باید بیان کمک کنن. احتیاجی ندارن آمریکا یا تنگه هرمز رو باز کنن، به اقتصاد اونا ضربه نمیزنه، به اقتصاد خیلی کشورهای دیگه ضربه میزنه که تو همون منطقه آسیای جنوب شرقی هن. و اتفاقا اگه قرار باشه که چین بخواد همچی حرکاتی انجام بده تو آسیای جنوب شرقی، چه راهی بهتر از این که نفت خاورمیانه رو روش ببندن. حالا یه سری اعداد و ارقام وجود داره، چینی‌ها هم احمق نیستن، چینی‌ها این داستان پیش بینی کرده بودن، چینی‌ها مدت هاست میدونستن که امریکا قرار آخرش به ایران حمله بکنه و اصلا ایران رو تهییج میکنن. اون پروفسور شیانگ رو شما بری ببینی، اون پروفسور چینی دانشگاه شانگهای، اون اصلا دیگه شروع کرده ویدیو ساختن راجع به امام حسین و فرهنگ شهادت و اینکه با دعا میشه در مقابل خیلی چیزا ایستاد. و یعنی اصلا چینیا دارن خودشون الان جمهوری اسلامی رو تهییج میکنن هرچه بیشتر. و من بعید نمیدونم حتی به جمهوری اسلامی بخشای از سپاه هم همینجوری پول بدن تو جیبشون هم باشن، هیچ بعید نیست. سپاه پاسداران بسیار فاسد، از هر کی بتونه پول میگیره و تهییج میکنن. خود چینیا میگن راجع به امام حسین صحبت میکنن و شهادت و اینا، به خاطر که چینیا میخوان هر چقدر بیشتر این داستان ادامه پیدا بکنه و فکر میکنن از راه از این قضیه میتونن آمریکا رو درگیر کنن. آقای ترامپ هم احتیاجی نمیبینه اتفاقا خیلی خودشو درگیر کنه، وایساد عقب داره بمب و موشک میزنه. تنگه هرمز هنوز نبسته، آمریکا هنوز نرفته سراغ تانکرهای جمهوری اسلامی. هنوز آمریکا این داستان رو تا اونجایی که میخواد در واقع تنش رو نبرده بالا. میتونه الان مثلا صدا نزدیک های 3 و 4 هست تا 10 شما حساب کن، 3-4 الان آروم قراره بره 4-5-6 همجور آروم آروم بره. آقای ترامپ یهو میتونه بکنتش 10، همه رو ببنده اونجا و کل اقتصاد اون کشورهای منطقه هم تحت تاثیر قرار میگیره، از جمله چین. چینیام میگن 1 میلیارد بشکه ذخیره نفت دارن. 1 میلیارد بشکه هم حالا برای یک کشوری که الان روزانه مثلا مصرفش حدود
بالای 12-13 میلیون بشکه است. 1 میلیارد بشکه ذخیره هم خیلی نیست. 1 میلیارد بشکه ذخیره هم 2-3 سال تموم میشه، حتی اگه اینجوری باشه. و این وضعیت جدید، این یه نظم جدیده در جهان که امریکا به هر قیمتی شده آقای ترامپ رفته که جلوی چین رو بگیره، به هر قیمتی شده. یعنی الان اگه شده به قیمت اینکه جنگ بشه، تو دوره آقای بایدن میگفت برید جلوشون رو بگیرید جنگ ولی نشه. آقای ترامپ هیچ خیالش نیست دیگه، الان به یه جایی رسیدی که اونم نمیتونه کاری بکنه، از دست اونم دیگه خارج شده، به خاطر اینکه چین داره دنیا رو سعی میکنه ببله. و الان تنها کشوری که میتونه جلوش بیسته امریکاست. آیا اروپایی هم بهش میپیوندن؟ سر این تنگه هرمز مشخص میشه. اگه تنگه هرمز اومدن باز کردند با هم، همه این کشورها اومدن، ایتالیا اومد، اسپانیا اومد، اسپانیا که محاله بیاد، فرانسه اومد، بریتانیا اومد، ژاپن، کره جنوبی، اینا که نفت میبرن از اون منطقه، اونا اومدن کشتیاشون رو فرستادن. برای خودشون هم یه تمرینیه. اونا هم ارتشاشون عمرن بتونن همچین موقعیتی گیر بیارن بخوان تو جنگ واقعی وارد شن. و شما تلویزیون های کره جنوبی رو هم اگر دیده باشی، حالا رو اینستاگرام من یه سری ها رو میبینم، خیلی ایرانی کره ها رو دعوت میکنن و خیلی، من نمیدونستم خیلی مدلاشون اونجا ایرانی هن، ایرانی کره. دیدم چند تا از این مدلاشون رو دعوت میکنن، مدلای ایرانی کره ها رو، که اونا بیان توضیح بدن تو ایران زندگی چطور بود و چقدر جمهوری اسلامی شستشوی مغزی میکنه، سعی میکنه بچه ها رو، چقدر رژیم بدی مردم خودشو میکشه. و هم که کره جنوبی الان داره این داستانا رو بیشتر میکنه، واسه من جالب بود که کره جنوبی هیچ وقت اون داستانا وارد نشده. نمیدونم شما یا ویدیوهاشو دیدید یا خیر. و الان این هم خودش یک بخشی نشان دهنده این که این پروپاگاندا ها بالاخره در این بچه ها تاثیر نذاشته، خودشون شدن سفیران مخالف جمهوری اسلامی. اتفاقا یکی دو تا ویدیویی که من دیدم از این خانومایی بود که میگم اونجا مدلن و موفقن در کره جنوبی، و چقدر راجب شاهزاده خوب صحبت کردن، راجب مردم ایران چقدر خوب صحبت کردن، راجب این که مردم ایران آمریکایی‌ها رو دوست دارن، غرب رو دوست دارن، دنیا رو دوست دارن، خیلی خوب حرف زدن. و اینکه کره جنوبی الان تلویزیوناش رو افتادن این کارا رو میکنن، خودش برای من، چون به نظر میاد اونجا هم دارن به مردمشون پیش زمینه فکری میدن، مثل که واقعا باید وارد شه. کره جنوبی باید وارد شه، البته که بزرگترین کشورهایی که قابلیت ساخت کشتی داره، کلی کشتی جنگی داره، کلی تکنولوژی داره، کلی هم نفت میخره از منطقه دیگه. اونا هم باید بیان، ژاپن هم باید بیاد، این کشورها باید بیان تا اون تنگه باز شه. مشکلات اون منطقه فقط به دست آمریکا حل نمیشه، ضمن که ایالات متحده هم تا یه حدی توی این جنگ منفعت داره، بخواد درگیر شه دیگه، تا یه جایی میره. همین الان هم زدن، شل و پل کردن جمهوری اسلامی، چیزیش نمونده. آقای ترامپ میگه دیگه هدف نداریم بزنیم، راست میگه. 15,000 هدف زدن، 15,000 هدف. اگه شما اون ویدیوهای من قبل جنگ دیده بودید، اون موقع میگفتن روزی 200 سورتی میتونن پرواز کنن. من میگفتم 200 سورتی کمه، اگه به 500 سورتی برسن میشه به یه جایی امیدوار بود. الان دارن در واقع میگن رو بیش از روزی 1000 تا سورتی پرواز کردن. از روی اهداف زدنشون متوجه میشید که میگن 15,000 هدف رو زدن. تا یه جایی دیگه مونده. جمهوری اسلامی ارتشی نداشت، همونی هم که داشت نصفشو که برد قایم کرد سمت مشهد، سعی کردن فرار کنن، مثل موش میمونن اینا. یعنی واقعا تراژیکه، واقعا تراژیکه برای ایران که اینا واقعا شباهتی، رفتارشون شباهتی به انسان نداره، واقعا بیشتر شبیه موش رفتار میکنن. همه رو فرار کردن رفتن سمت مشهد که مثلا این اتفاقی نیفته. اونجا هم میرسه، نترسید، اونا رو هم میزنن. همون 4 تا قارقرکی که اونجا هم بردید فراری دادید، اونا رو هم خواهند زد. ولی 15,000 تا هدف زدن دیگه. فقط یه سری ساختمونای دیگه شون مونده، نمیدونم سازمان تبلیغات اسلامی رو بزنن، همه‌اش ساختموناشو بیارن، هر چی قوه قضایی است، نمیدونم دادگاه، اونا رو همه رو بیارن پایین، هر چی پادگان و پایگاه و ایست بازرسی و دیگه چقدر دیگه 15,000 تای دیگه از اونا رو هم میزنن، اونا رو هم میزنن، بعدش تموم میشه. بعدش آمریکا میکشه بیرون دیگه، بیشتر از این چیزی نخواهد موند.
اینا باید خطر جمهوری اسلامی رو از بین میبردن که تا حد بسیار زیادی از بین بردن. این خطری دندوناشو دونه دونه کشیدن، میمونن، بهش هم گیر خواهند داد، عقب هم خواهند کشید، یه 2 ماهی هم میمونه دوباره میزنن تا اون اورانیوم غنی شده از داخل ایران بیرون نیاد و اینو تحویل ندن به آقای ترامپ. آمریکایی‌ها ولکن نخواهند بود و مخصوصا بخش داستان چین، اون داستان مانوری که بهتون گفتم و الان اون قدرت نمایی که چین داره در دریای جنوبی انجام میده و نگرانی هایی که کشورهای اون منطقه دارن در مورد چین، که اینا الان میخوان مثلا یک بسیج دریایی را بندازن، تمام اون قایقای ماهیگیری رو بکنن این بسیج بیاد بیافته توی اون منطقه، شروع کنه یکی یکی این قایقا رو چک کنه ببینه چی توش میره چی توش نمیره. و چینی ها میتونن این کارو بکنن. 1.4 بیلیون آدمن، به اندازه کافی دارن نیروی انسانیشو که بخوان این کارو بکنن. این کدوم عقل سلیمی اجازه میده که چین الان بخواد تو این وضعیت دنیا رو بخواد اینجوری تهدید بکنه؟ آقای ترامپ میگم 2 هفته دیگه باید بره چین، باید بره اونجا باهاشون حرف بزنه. اونجا مشخص میشه، اونجا مشخص میشه که آیا چینیا حاضرند قبول کنند معامله رو با آمریکایی ها یا نه میخوان سرسختی نشون بدن. یه ویدیوی دیگه هم میخوام بهتون نشون بدم از اتفاقاتی که داره توی ایران میفته، یه سری از آپدیت هایی که هست. این نیوی دیکودد کانالیه که مال خود برای بچه های نیروی دریایی ارتش آمریکاست. سری ویدیوهایی میذارن این توی که ویدیوهای اوریجینال رو از برای بچه های خودشون گرفتن. و الان هم یوتیوب یه جاییه که حالا مثلا شما از وقتی تو شبکه های تلویزیونی کار میکنی یا اینا، اونا دسترسیشون محدوده، بحث کپی رایت و اینا هست. یوتیوب خیلی نه که کپی رایت نداشته باشه، مدل کپی رایتش فرق میکنه. یکی میتونه بذاره کپی رایت کنه، شما میتونی استفاده کنی و شیر کنی. خیلی ساده تره برای کسی مثل من که کانتنت کریئتره که بخواد از اینجور چیزا استفاده بکنه، تا مثلا این شبکه تلویزیونی اینجور اخبار و کلا اینجور تحلیل ها رو شما فقط در کپیتال ریپورت میشنوید، نه در تلویزیون های صد من یه قاضی که الان میبینید روی ماهواره هستن و واقعا تبدیل شدن به دوکون تا بخوان به مسائل اصلی توجه کنن. به مسائل اصلی هم اگر بخواید توجه کنید برات 1001 مشکل به وجود میارن. سانسور فقط این نیست که بهت بگن آقا اینو نگو. سانسور میتونه این باشه که شروع کنن مثلا زندگی شیفتاتو بریزن به هم، یه روز 8 صبح بیارن، یه روز 6 بعد از ظهر بیارن، تمام زندگی تو بریزن به هم، بگن احتیاج داریم اینجوریه. یک جوری باید اذیتت بکنن که خودت متوجه شی، یعنی خودت بفهمی نکنه این به خاطری که من دارم یه سری حرفا رو میزنم یا یه سری کارا رو میکنم، چون بقیه اینجوری نیستن، فقط با شما این کارو میکنن. ها، سانسور فقط این نیست. بنابراین این حرفا رو شما فقط در یه کانال شخصی میتونی بزنی، جایی که سردبیر خودتی. و اگرم قرار اتفاقی بیفته، اگه قرار یه حرفی بزنی، مستقیم خودت مسئولی. با اون کسی که بیننده و شنوندته مستقیم میتونی صحبت کنی. اونجوری شما قابلیت اینو داری که بخوای یه حرفی بزنی. وگرنه الان میبینی طرف مثلا در همین شبکه های مختلف، حالا من اسم نمیبرم، اصلا نوع صحبت هایی که میکنن، حرفایی که دارن میزنن، جنسشون یه جوری که انگار همین الان آمریکا جنگ و باخته و جمهوری اسلامی برده. یعنی مثلا بعضی از اینا از خود جمهوری اسلامی هم یه پله اونورترند، یک جاهایی به یه عقده هایشون میخوره، به یه جاهایشون یهو فشار میاد، یه کسایی یهو از کمبود اعتماد به نفس یهو شروع میکنن به واکنششون دادن که اصلا نه سر پیازن نه ته پیازن. به تو چه ربطی داره؟ من حالا تهش یه خبرنگارم، گزارش ها رو میام میگم، فوقش یه تجربه شخصی دارم، تجربه شخصی رو به شما میگم، حالا احساساتی میشم، بعدش هم سورس ها منابعمو بهتون نشون میدم. حالا ما چه قدرتی مثلا فکر میکنید داریم؟ در نهایت قدرت ما به شما بیننده هایی که میشین ما رو نگاه میکنید چیکاره ایم؟ هممون با هم در کل. شمایی که در نهایت باید برید ایران رو بسازید، شمایی که در نهایت باید انتخاب کنید چه کسی رو بهش گوش میکنید چه کسی رو گوش نمیکنید. این حق انتخاب با شماست. و تا وقتی که
این شبکه ها وجود دارن، داشتن یه شبکه مستقلی مثل این اصلا از طلا هم واجب تره. یعنی من الان تازه دارم متوجه میشم چه کار خوبی کردم بعد از اینکه آقای ترامپ اون شب مراسم ریاست جمهوری تحلیف در آمریکا که در کنگره آمریکا بودن، آقای ترامپ چند ساعت قبلش اگه یادتون باشه تمام این سی ای او های شرکت های تکی پشتش بودن، گوگل و مایکروسافت و ایلان ماسک و همه بودن، همه پشت سرش بودن. 2 3 سال قبل از تحلیف، قبل هنوز دوره بایدن بود، به مارک زاکربرگ میگه بیا اینجا، میرن تو اتاق، میشینه 300 صفحه میذاره جلوش، میگه اینا مدارک کارهای غیر قانونیه که شرکت متا، شرکت تو و شخص تو با اف بی آی در دوره بایدن کرده بر علیه آمریکایی‌ها و رفته علیه آمریکایی‌ها جاسوسی کرده، یا یه سری اکانت های افرادی که میخواستن روشنگری کنن و بسته. دکتر بودن، مهندس بودن، یارو دکتر ژنتیک بوده، راجع به کووید صحبت کرده تو بستیش. یکی کسی دیگه اومده راجع به اینکه آقا بچه‌هاتون رو همه رو نمیفرستید مدرسه، اینا هم عقب میافتن، راجع به این داشته صحبت میکنه، اونم بستی. خلاصه 300 صفحه پرونده گذاشت جلوش، گفت واسه این 30 سال میکنمت زندون. وقتی 2 ساعت دیگه میام، 2 ساعت دیگه میشم رئیس جمهور، دستام میذارم رو انجیل، قسمم که خوردم اولیش توی میری زندون 30 سال برای اینا، مگر بار آخرت باشه که هر آمریکایی دیگه رو سانسور میکنی، هر کس دیگه ای. اگه من بفهمم یه نفر دیگه رو تو آمریکا سانسور کردی، اونجوری که مثل بلایی که سر من آورید و این آدما سر هر کس دیگه ای آوردید، این اول به خاطر این 30 سال میندازم زندون، بعد واسه بقیه‌اش. و اینا شروع کردن مطبوعات از ترسشون باز کردن. گوگل، همین یوتیوب، مگه شما میتونستی حرف بزنی اینجوری؟ مگه میتونستی روی اینستاگرام صحبت کنی؟ ماب میریخت، یکی میگفت ریسیسته، یکی میگفت زن ستیزه، یکی میگفت این نمیدونم رفته زیادی سمت چپ، اون یکی میگفت زیادی رفته سمت راست. و اولین کاری که میکردن همین اینستاگرام، همین یوتیوب، اینا ممیزی داشتن و دیگه واسه ما شروع کرده بودن کانتنت مادریشن و کی میتونه چی بگه و یعنی اصلا داشت میرفت سمت جمهوری خلق چین کامل، اونوری داشت میرفت. آقای ترامپ بود با همین یه حرکت، با همین یه تهدید، نشوندشون سر جاشون، اینا باز کردن. ما جرأت کردیم بیایم یه اکانت بزنیم. این اکانت کپیتال ریپورت من که شما میبینید در یوتیوب مال 3 ماه 4 ماه پیشه. اکانت من تو اینستاگرام مال همون موقعی که آقای ترامپ اومد، 1 2 ماه مونده بود به کمپینش که بخواد به پایان برسه، که ما دیگه مطمئن بودیم ایشون میبره. گفتیم مثلا اگه کامالا بیاد دیگه حتما همه ما رو دیگه اخراج نمیکنن از آمریکا، بکننمون تو زندون، به خاطر اینکه واکسن مثلا چه میدونم میزنی یا نمیزنی، به خاطر اینکه با کی حرف میزنی، به خاطر اینکه پرچم آمریکا تو خونت داری. و اینجوری شد که ما حاضر شدیم بخوایم بیان مطبوعات روی یه جای. الان متوجه میشم چه کار خوبی کرد و دمش گرم دانالد ترامپ که همه ما رو، چش ما رو باز کردی، زبون ما رو باز کردی. یعنی اصلا اونه که نشون میده راهو، اون فقط اون نشون میده ما راهو میریم. و اگه واقعا به این مرد نبود، کی جرأت میکرد بخواد بیاد مطبوعات آزاد اینجوری تو جلوی روی مثلا تلویزیونای تو واشنگتن دی سی وایسه؟ اینا میلیون میلیون دلار پول دارن، گیت کیپرن، فقط پسر خالشون بیاد، پسر عمشون بره. الان فقط داستان اینجوریه، یه پولی اومده و اینا گیت کیپر. من میدونم استعدادهای بسیار زیادی که در این تلویزیون ها وجود داره، افرادی هستن فوق العاده با استعداد، فوق العاده با توانایی، فوق العاده با کانکشن در داخل ایران، در آمریکا، در همه جای دنیا کانکشن دارن و جیک نمیتونن بزنن چون به اون پول محتاجن، زن و بچه دارن. بعد یه پولی در بیاره یارو بذاره، حرف نمیزنه، ساکت میاد میشینه 2 تا چیز مینویسه میره. از هیچ کدوم از این استعداداش هم استفاده نمیشه و اصلا احساس خطر میکنه که بگه، چون اگه بگه اونا هم دست میذارن روش، پدرش هم در میارن. شما فکر میکنی میتونی بزرگ شی توی این شبکه ها؟ من یکی از این شبکه ها کار میکردم، یه مدیری داشتیم ما، بهش میرفتیم داستان پیچ میکردیم، میگفتیم مثلا چه چیزایی. بعد به ما گفته بودن که ایران خیلی جوونن، آدمایی که بیننده های جوونن، یه برنامه بسازید که جوونا خوششون بیاد. ما میرفتیم یه سری پیش مینویسیم جوونا خوششون بیاد. ایشون عین جملهش همینی بود که من به شما میگم، عین این جمله رو به من گفت.
If it's fun, you can't go. If it's fun, you can't go. این جملهش بود. خب با این مدیریت شما به کجا میتونی برسی؟ یارو به من میگفت اگر حال میده نمیشه بری. اگه جاییه که قراره تو بری حال کنی، دیدش این بود اگه یه جایی میری که منی که مدیرم اینجا نشستم توی اتاقم من نمیتونم برم، تو قراره بری یه حالی بکنی که من نمیکنم، you can't go. با این مدیریت میخواید برسید به جایی، خب همونه داست، همون جمهوری اسلامی در قالب واشنگتن دی سی. همون بهتر که ما همین کار رسانه مستقلمون انجام بدیم خداییش و زیر انگشت هیچ کدومشون نباشیم. حداقل تو خیابون که میریم ملت سلام میکنن بهمون یه دستی تکون میدن، احترام میذارن، آدم احترامش نگه میداره. حداقل بعد از این همه مدت. و اینه دلایلی که الان شما دارید میبینید که خیلی از اینا چپ میرن و یه جاهایی و یه حرفایی میزنن، میگی این چی گفت فلان، واسه چی اصلا این حرفو زد. دلیلش اینه که یه افرادی که نه سر پیازن نه ته پیازن یهو احساس عدم امنیت میکنن و یهو یه حرکتی، یهو یه واکنشی بهتون نشون میدن. و تمام اون استعدادا، اون بند خداهایی هم که تو شبکه ها هستن، استعدادشون اینجوری هرز میره، هی بیشتر و بیشتر سرخورده میشن، احساس سرخوردگی پیدا میکنن، نمیدونن باید چیکار کنن. بعضی اصلا شغلشون رو عوض میکنن، میرن توی بیزنس دیگه ای، به خاطر که نمیتونن با این مدیریت که نیست. این اسمش حسادت، اسمش مدیریت نیست. این اسمش مدیریت نیست. این همون اصلاح طلبی جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی برای همشون متاسفم، برای همه اون افراد. و امیدوارم که بتونن نجات پیدا کنن اونا هم. واقعا از این وضعیت امیدوارم که اونها هم بتونن نجات پیدا کنن. من توی جمهوری اسلامی در شرایط سیستم جمهوری اسلامی با شبکه‌های آمریکایی و اروپایی کار میکردم. خب اون سیستم سانسور 10 برابر سخت‌تر بود. ما همیشه باید میترسیدیم و همیشه میومدن بعد از هر خبرنگاری سینجین میکردن و همیشه شما باید مواظب بودی، همیشه باید مواظب بودی اون کسی که داره باش مصاحبه میشه کیه، اون جایی که دارید میرید کیه. من یادم حتی مثلا خوب یادم از توی بازی ایران و بحرین بود، ایران رفت باخت توی بازی جام جهانی بود که قرار بود مثلا ایران بره جام جهانی، علی دایی اینا بودن، رفتن بحرین باختن 3-1. اون بازی رو میبردن میرفتن جام جهانی، باختن. من با یه خبرنگاری بود اون موقع با بی بی سی هم فریلنس میکرد، ولی بی بی سی نبود، خبرنگار انگلیسی بود. اگه اشتباه نکنم با کریستیان ساینس مانیتور بود، که ما قرار بود که اون روز بازی و وقتی میبره من ببرمش تو تهران بچرخونم و همه انتظار داشتن مثلا بازی ایران آمریکا بشه، ببرن ملت خوشحال بشن مثل بازی ایران استرالیا. دقیقا زد برعکس شد و ما ریختیم بیرون. و من خوب یادمه از یه هتلی بود به اسم هتل رامتین یا هتل رامین نزدیک پارک سایی بود، من برش داشتم از اونجا تو خیابون پهلوی. هیچ وقت هم من به اون خیابون نگفتم ولیعصر، خیابون پهلوی. از تو خیابون پهلوی هتل رامتین ورش داشتم، رفتیم سمت میرداماد، رفتیم سمت میدون محسنی. آقا مردم ریختن اونجا، تظاهرات شروع کردن، اسم شاهزاده رو فریاد زدن، فقط رضا پهلوی، فقط رضا پهلوی. و منم اصلا شوکه شده بودم، خیلی خوشحال داشتم واسه این توضیح میدادم. اینم شوکه شده بود، میگم اصلا مگه همچی چیزی عادیه. و واقعا میگم یه میرداماد داشت شعار میداد فقط رضا پهلوی و مردم خیلی بهشون برخورده بود تو اون داستان ایران و بحرین. بعدم ریختن حزب الله انصار و اینا، کلی کتک زدن مردم و اونجا رو اصلا ما مجبور شدیم فرار کنیم و یه کتکی هم ما خوردیم اون وسط. و بعدم رفتیم آخرش رفتیم توی ساختمون و گاز اشکاور زدن. اینا بدبختا هنوز هیچ کدومشون نمیدونستن اصلا باید چیکار کنن، بهشون گریه میکردم. من یه سری کاغذ و نمیدونم این حرفا ریختم توی یه سطل آشغال فلزی و آتیش زدم و دم دود گرفتم اینا رو، بعد دود بدی و اینا، که حالا اونم یه خورده خوب میکنه. و خلاصه میخوام به شما بگم واقعا حتی تو اون موقع وقتی که این شرایط وجود داشت با این همه افتضاحاتی که بود، بعد این رفت یه مقاله نوشت که راجع به همین رضا پهلوی نوشت، این خبرنگار کریستین ساینس مانیتور، که وزارت ارشاد آتیش گرفت. و من شانس آوردم به خاطر اینکه اونجا من باهاش رسما قرار نبود کار کنم، این خودش اومده بود با من مثلا روزی
فلان دلار به من میداد، میگفت یه دونه آدم مترجم داشت، به اون اعتماد نداشت، به من پول میداد، یه سری مصاحبه واسش درست میکردم، میبردمش این ور اون ور. شانس آوردم که من رجیستر نشده بودم و اینا ندیده بودن منو، و تمام اون بچه‌هایی که واسه اون شرکت کار میکردن و اینا به خط کردن. اینقدر شما باید مواظب بودید. همون داستان، همون که آسه بری آسه بیای به که گربه شاخت نزنه، الان اومده شده تو این تلویزیونای ماهواره‌ای که شما هی باید مواظب این باشی که عین وزارت ارشاد اینا وایستادن و سعی میکنن یه چیزی پیدا کنن ازت که حالا یا جلوی کارتو بگیرن یا از این برنامه کشونن ببرن تو اون برنامه، یا یه سری از مثلا وظایف تو یهو عوض کنن، حالا از جلوی دوربین بری پشت دوربین، از پشت دوربین بری مثلا زیر دوربین، حالا بری بالای دوربین. یعنی همون بازی مزخرف وزارت ارشاد، همون کارایی که اونجا هم میکردن. یهو کارت تو میگرفتن، حالا نمیدادن، حالا 2 هفته میگرفتن. حالا این کارت فقط واسه این بود که تو بتونی بیای تو تهران فیلم بگیری، حالا این کارت فقط واسه این بود که فقط بری توی خارج از تهران بگیری. همون مزخرفات وزارت ارشاد جمهوری اسلامی الان توی تلویزیون‌های ماهواره‌ای در همین شبکه‌ها هست. اکثرشون هم مدیرانشون مدیران اسبق جمهوری اسلامی هن. توی جمهوری اسلامی بودن، توی مطبوعات اصلی جمهوری اسلامی بودن، حالا به هر بهانه‌ای یا تیپا زدن زیر یه جایشون انداختنشون بیرون، یا موقعیت بهتری واسهشون پیش اومده ریشو زدن و کراوات زدن و اومدن خارج. ولی همون تفکر ادامه پیدا داره میکنه همینجا هم. و الان من تازه دارم میفهمم دونالد ترامپ، دمت گرم، واقعا به ما یاد دادی حداقل عزت و شرف خودمون رو نگه داریم، حرف خودمون رو بزنیم. حداقل تو خیابون که میری مردم بگن دمت گرم، سلام. یارو نگاه نکنه بگه اوه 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 این اومد یهو راشو بره اون، که سر خیلی از اینا میاد، هنوز میبیننشون. به حضور شما عرض شود که راجب صحبت های شاهزادم بگم قبل از اینکه بخوام به در واقع پایان این داستانم بگم. تصاویر عملیات هم میبینید، مال عملیات اپیک فیوریه، اینا رو هم گذاشتم به حضور شما عرض شود که میگن این داستان ها توی بیزنس های تورنتو، در تورنتو هم از کمپانیا. بله این طرز تفکر متاسفانه جمهوری اسلامی نهادینه کرده، اصلا در ایرانی ها فرقی نمیکنه. شما مثلا یه داستان دیگه، من چون خیلی در ورزش در ایران فعال بودم، من و خودم ورزش میکنم، ولی مثلا تو ایران گزارش و اینا هم زیاد میدادم، خیلی پروداکشن های زیادی داشتم برای تیم ملی ایران که میرفت المپیک آتن. یه سری برنامه‌های تلویزیونی و اینا ساختم، مثلا با شبکه‌های خارجی و اینا. خب حالا یه سری هاشون رو میشناسم، با بعضی از بچه‌هاشون ورزش کردم، واقعا با بعضی از قهرمانان ایرانی ما تو ایران هم که بودیم ورزش میکردیم، یا میرفتیم مثلا باشگاه انقلاب، چه میدونم تو اون بهش میگفتن چی، راه تندرستی فکر کنم میگفتن، میدویدن و خیلی ها میومدن اون موقع اونجا میدویدن از تیمای فوتبال بزرگ، از تیمای بسکتبال بزرگ تو ایران. باشگاه انقلاب خیلی ها میومدن ورزش میکردن. کلوب باشگاه انقلاب میومدید، هم اونجا بود، هم یه باشگاه بدنسازی بود اگر اشتباه نکنم اسمش راسپینا بود که تازه زده بودن اون موقع، خیلی مدرن بود، اون آخرای دوره خاتمی بود دیگه. و اگه شما میرفتی اونجا میدیدی خیلی از اینا رو متوجه میشدی که مثلا تمام این سیستمایی که الان اینا دارن سعی میکنن اونجا پیاده بکنن، همونو برداشتن بردن تو خارج هم دارن سعی میکنن همونو پیادش بکنن. همونا یه سری از آدمایی که دوستای خودشونن. و به ندرت فدراسیونی بود که جلوی روی اینا وایسه، به ندرت. یعنی در ایران من چیزی که یادمه فقط اون موقع 2-3 تا فدراسیون بود. یک فدراسیون ورزش های رزمی بود که اینا نتونستن اینا رو با هم هی جمع کنن و هی یعنی یه کاری بکنن که آدم خود جمهوری اسلامی از تو اینا بیاد بالا، چون اینا می جنگیدن هر کدومشون باشون. بعد اومدن تیکه پارهشون کردن، کردن فدراسیون ووشو، فدراسیون فلان، فدراسیون چنان، فدراسیون جودا، اینا رو جدا کردن. بازم با خیلی هاشون همیشه درگیر بودن. یه سریاشون مثل کشتی میبینی همیشه آدمای خود جمهوری اسلامی، مثل یه سری آدمایی مثل علیرضا دبیر و اینا همیشه. ولی یه سری از فدراسیون‌های دیگه‌شون بعضی وقتا دست خودشونه، بعضی وقتا دست خودشون نیست. اون موقع تنها فدراسیونی که رو تو روشون به شدت وایساد و خیلی هم موفق بود فدراسیون بسکتبال بود که رضا مشهون انتخاب شد اون موقع اگه اشتباه نکنم.
که نفر قبلی خودش مثلا جانباز بود، اون کسی که اونم بسکتبالیست بود بنده خدا، دو تا پاش از دست داده بود، ولی خب مثلا میرفت حسینیه و سینه میزد، اصلا تو فکر بسکتبال نبود. رضا مشهون اومد اصلا گفت برید اصلا شما بیرون، خودش اومد اونجا رو جمع کرد، تو روشون وایستاد. بعضی هم تو روشون وای میستن، اونا موفق تر میشن. میبینید بعضی از این شرکت ها همونجوری که شما میگید میان تو تورنتو اینا جدا میشن، بعضی عین همون داستان رو ادامه میدن. کاری نداریم. به داستان شاهزاده و پیام ایشون یه تحلیل کوتاهی که من دارم اینم بدم و لایو طولانی شد. دم همه اون 1466 نفری که تو لایف هستن گرم، خیلی سپاسگزارم ازتون. پیام شاهزاده در مورد سیگنالی که به گاردهای جاویدان دادن در مورد عملیات هایی که میخوان از این به بعد در ایران انجام بدن، این اولین سیگنال ایشونه به گاردهای جاویدان که نخواستن که بیان تو خیابون ها، ولی گفتن عملیات های خودشون رو علیه جمهوری اسلامی آغاز کنن. این عملیات ها چیست؟ قرار چه اتفاقاتی بیفته؟ انتظارات چه چیزی رو داشته باشیم؟ همونجوری که شما میدونید و میبینید این بازرسی های رژیم بیشتر و بیشتر شده و اینا بیشتر و بیشتر مورد هدف قرار میگیره و همینطور که اعتماد خود افراد نظام به نظام کمتر میشه، اون کسایی که داخل نظام هستن و با شاهزاده در ارتباطن آروم آروم شروع خواهند کرد کار خودشونو برای که تیکه پاره کنن این نظام و بخش های مختلفش رو جدا کنن از هم دیگه. و از اینجا به بعد شاهد این خواهی بود که میبینید که یواش یواش این خیزش ها بیشتر میشه، فرار سربازان بیشتر میشه. همین الان هم صبح خیلی گزارش ها هست از کسایی که لباس یونیفرم پوشیدن، ویدیو از یارو ویدیو گرفته خودش گفت من دارم میرم، ویدیو گرفته میگه آقا اینجا هیچکی نیست، پادگانم همه تعطیل، همه گذاشتن رفتن. ویدیو من دارم میبینم داخل یه جایی در تهران میرن مردم مراکز بسیج رو میرن بگیرن، اصلا هیچکی توش نیست، اصلا کسی توش نمونده، میگن آقا بیاید بیرون، همه گذاشتن فرار کردن رفتن اینا همین الان. و این بیشتر و بیشتر خواهد شد. از اینجا باید حواستون جمع باشه، به پیامهای شاهزاده گوش کنید، اگه یه چیزی هست همون اول همتون بیاید توییت کنید یا ویدیو بدید، به دوستاتون بگید، زنگ بزنید. یه جوری نباشه مثلا 24 ساعت از پیام شاهزاده گذشته باشه هیچکی نشینده باشه. تعقیب کنید، میدونم تعقیب میکنید، مقصودم به اون یه بخشیه که نمیکنن، یه بخش کوچیکی. به بچه های داخل تو کشور بگیم، حالا لازم نیست همه رو با جزئیات بدیم، ولی بگیر آقا داره یه اتفاقاتی میفته، داره شاهزاده داره بهشون گفته الان گارد جاویدان فعال بشه. واقعا اینا یواش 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 یواشه، اینا مرحله به مرحله است. من مدت هاست دارم به بچه ها سعی میکنم این مسئله رو بگم و گوشزد کنم که با اینا با یه تلنگر نمیرن. این یک جنگ طولانی است که نبردهای زیادی داره، نبردهای کوچیک کوچیک زیادی داره. این نبردها رو یکی یکی همه ما داریم میبریم. شاهزاده هم داره رهبری میکنه، به رهبریش گوش بدید. خیلی از من میان میپرسن میگن آرشون تو قبلا متعادل بودی یا بیطرف بودی، الان چرا شاهی شدی؟ من همیشه شاهی بودم، همیشه طرفدار سلطنت و تاج و تخت بودم، همیشه از اولم گفتم. و الان از وقتی که تونستم از یوغ یک سری از این تلویزیون ها خارج شم، حرفمو راحت‌تر میتونم بزنم، به خاطر که شما خیلی از این جوجه ها نمیتونی اینجوری بیای، تا به محض اینکه اینجوری بیای حرف بزنی کارت از دست دادی در جا، همون لحظه از دست دادی. من احتیاج داشتم یه وضعیتی واسه خودم داشته باشم که حداقل دوستایی مثل شما رو داشته باشم تو شبکه خودم، حرف خودم رو بتونم بزنم، به اندازه کافی برسم به یه جایی که یه بوقی داشته باشم، بعد بتونم بیام این حرفا رو اینجوری عنوان بکنم. و دلیلش هم این نیست که مثلا نه خانواده پهلوی مثلا وقت دارن بنده رو ببینن، نه کسی به من گفته این کارو بکن، نه کسی پول میگیرم. دلیلش اینه که ایشون لیاقتش از هر کسی دیگه ای بیشتره برای آینده ایران. من برای آینده ایران خوبی میخوام، آبرو میخوام، برای آینده ایران موفقیت میخوام، پیشرفت میخوام، برای مردم ایران میخوام یک جایی برسه سرشون رو بتونن بگیرن بالا، پاسپورتشون رو بگیرن دستشون، بتونن افتخار کنن. به اون دلیله که پشت سر شاهزاده رضا پهلوی ایستادم. 100 دفعه هم ایمیل زدم یا به کسای دیگه گفتم آقا ما این کارا رو بلدیم، اینجا این کارا رو میتونیم بکنیم، ولی چه بدونم صندلی هم میتونیم جابجا کنیم، پرچم هم میتونیم بیایم درست کنیم،
نمیدونم میکروفونتون هم میتونیم بیایم بگیریم این ور اون ور کنیم. هر کاری از دست من برمیاد بگید، من انجام میدم. ایمیل هم زدیم، صحبت هم کردیم، جواب ندادن، 100 دفعه دیگه هم میزنیم. هیچ توقعی هم ندارم، هیچ توقعی هم ندارم. هممون هم باید ایگوهامون رو کوچیک کنیم. همه باید الان ایگوهامون رو کوچیک کنیم برای اینکه بخوایم کمک کنیم به مردم ایران و از این وضعیت واقعا بد نجات پیدا کنیم. هممون با هم دیگه، و همه باید کمک کنن، واقعا ایگوهاشون رو کوچیک کنن. قرمر زدن نداره. بعضیا میان میگن آی ما میخوایم فلان کار رو کنیم. به ما بگید چطوری میتونیم با شاهزاده صحبت کنیم. مگه شاهزاده بیکاره بیاد بشینه با شما بخواد صحبت کنه؟ یه کاری میخوای بکنید، برید خودتون بکنید. یا به دموکراسی اعتقاد دارید یا ندارید. یه بخشی هم که هست که من اینو میتونم به جرات به شما بگم، ایرانیا خیلی احتیاج به نرسینگ دارن واسه کار کردنشون. مثلا من این همه فیلم بردار داشتم تو عمرم، باور کنید، از همه کشورهای دنیا. فیلم بردار و عکاس، تنها فیلم بردار عکاسای حرفه‌ای که تا یه عکس و یه فیلمی میگیرن سری میارن به تو نشون میدن که بهت بگن ببین این چقدر خوبه. آقا میدونیم خوبه، اگه خوب نبود که استخدامت نمیکردیم. امریکایی‌ها هیچ وقت این کارو نمیکنن. این عدم اعتماد به نفس اصلا تو خون ایرانیا رفته. هر کار خوبی هم میکنن سریع باید بیان تاییدیه بگیرن. آقا نمیخواد تاییدیه بگیرید، برید کارتون رو انجام بدید. برید 2 دفعه اشتباه بکنید، از اشتباهتون یاد بگیرید، درس بگیرید، بالاخره شما هم پیشرفت بکنید. هر کی میشه آقا ما میخوایم با شاهزاده صحبت. شاهزاده وقت نداره، شاهزاده هزار تا کار مهمتر داره. حالا میخواد بیاد بشینه. بعضی وقتا واقعا من میگم شهبانو پهلوی عزیز، انرژی که ایشون داره واقعا راکتور اتمی داره تو قلبش. یعنی قدرتمندترین زنی که من در تاریخ زندگیم دیدم شهبانو پهلوی. با این همه فشارهایی که روش بوده، با این همه تراژدی که برای خانوادش پیش اومده، هنوز زنگ میزنه به این، زنگ میزنه به اون، حال اینو میپرسه، به اون یکی روحیه میده. بابا ما باید به اون روحیه بدیم. نیاید بگی آی ما میخوایم با ایشون صحبت کنیم، ما یک وقت میخوایم بگیریم شرفیاب بشیم، ما نمیخوام این کارو باشون بکنیم. وقت ندارن، هزار یک کار دیگه دارن. برو اون کارو تا انجام بده. برو اون کاری که میخوای و بکن، انجام بده، موفق شو. بیا بگو جاوید شاه همین پادشاهی خواه که همه ما نباید هر چی همش خودمون مثلا بریم تاییدیه بگیریم. که به دموکراسی اعتقاد داری؟ اگه داری برو 4 تا آدم درست حسابی رو جمع کن، یه کاری انجام بده. دم همتون گرم. شما هم همتون عشقید. شهبانو فرام عشقه واقعا، ایشون که اصلا فوق العاده است اصلا. و به حضور شما عرض شود که این تایید طلبی واقعا این تایید طلبیه، یعنی رو مخه ها. تایید طلبیه رو مخه ها. یعنی شما نمیدونید، من خداییش میگم یه روزایی از 100 تا تلفن، یعنی این مثلا سفارت خونه یه زنگ میزنن آقا یه کاری میخواید بکنید بکنید دیگه، بکنید، نتیجهش لینکشو بفرستید. به خدا منم میگم سپاسگزارم. مرسی، دم همتون گرم. سپاسگزارم. دلم میخواد بدونم از کدوم شهرید سابسکرایبرای عزیزم. به من بگید از کدوم شهر دنیایید. از دبی چه خبره؟ دوسلدورف، آریزونا، گوتنبرگ، منچستر، قشم، گوتینگن، کینگستون، اسلو، بارسلونا، لندن، مادرید، امارات، مونیخ، آستین، ترکیه، مسکو، اوکلاهوما، کرمانشاه، مینیاپولیس، نورنبرگ، توکیو، میسیسیپی، هلند، ملبورن، بوخارست، آلمان، مشهد، لیورپول، دالاس، سوئد، سان فرانسیسکو، مسقط، تایلند، بیلفلد، مونتریال، مادرید، جزیره خاک. شوخی میکنی؟ اذیتم نکن. از جزیره خاکی واقعا. سن خوزه، یروان ارمنستان، سوئیس، ماربیا. البته ماربیا فکر کنم تو اسپانیا میگن، ما اینجا بهش میگیم ماربلا. نروژ، کل، مونترال، برلین، انتورپ، مریلند، فرانکفورت، دوسلدورف، تورینو ایتالیا، بانکوک، لاس وگاس، آستین. دم همتون گرم بچه، خیلی انرژی میدید. سپاسگزارم از اینکه یه برنامه دیگه با من بودید. برمیگردم امروز یک لایو دیگه هم دارم، راجع به یه سری از جزئیاتی که اتفاق میفته، مخصوصا سلاحایی که جدیدن آمریکایی استفاده میکنن، اون سلاحای انرژی که بهتون گفتم. یه ویدیویی هست
سعی میکنم با OBS بیام که رو OBS بتونم بهتون نشون بدم. سعی میکنم قول نمیدم، ولی به هر جهت راجع به اصطلاحات جدید آمریکایی‌ها صحبت میکنیم، سیستم‌های جدیدی که آمریکایی‌ها استفاده کردن، آخرینای جنگ و یک سری شایعاتی که در مورد مقوا خامنه‌ای وجود داره. مقوایی هم وجود نداره، هم مقواست، هم مقوا. راجع به مقوا یه سری شایعات راجع به مقوا رو بیان میکنیم. خیلی کریپتیک هم شد. دم همتون گرم، تا لایو دیگر، بدرود.